اگر پرسند از من چیست از جان و بدن بهتر، وطن بهتر، وطن بهتر، وطن بهتر. همه ساله در کشور عزیز و محبوب ما به خاطر یادبود آنهایی که به خلق و وطن خود در جنگ بزرگ وطنی جان فدا نمودند و برای قدردانی آنهایی که برای به دست آوردن غلبه مردانوار جنگیدند، 9 می همچون عید غلبه جشن گرفته می شود. همه این فداکاری و جانیساری های اشتراکچیان جنگ بزرگ وطنی تا امروز در خاطر مردم نقش بسته است. حکومت جمهوری تاجیکستان تحت رهبری خردمندانه اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان خاطر اشتراکچیان جنگ بزرگ وطنی را پاس می دارد و آنهایی را که در قید حیات هستند مورد دستگیری و توجه خاص قرار داده است. جانیساری های گذشتگانمان برای ما جوانان درس خویشتن شناسی و مهرپرستی و صداقت به مقدسات دولتی و ملی به شمار می رود. ما از کارنمایی های گذشتگانمان مردانگی و صداقت به وطن را می آموزیم. با همین تمنیات های نیک فرارسی عید غلبه را به کل هموطنان تبریک و تهنیت گفته برایشان خانه آباد و فضای آرام و آسوده تمنا داریم.